دویست و 25 کیلومتر است. از این تا خانه 225 کیلومتر. ما اون موقع از وسط راه 25 کیلومتر آمدیم بعد حساب کردیم. در میدان وارد دومین خروجی شد. بابا اومدی؟ صبحونه گرفتی؟ سلام مصطفی. داداشه تو سلام نکردی؟ بعد از قشنگ پول گرفته ششته. یا خانم شکرم گرفته بود. مامان گرفتم. اینا را آب کشی شکر 130 تومن. مامان 100 تومن شده دیگه. بیا جونم. بیا جونم. صبحونه. مامان صبحونه بده. سب کویه دقیقه؟ باشه اینا رو که اینجا چسبانده خانم. اینا رو که چسبانده اینجا. Purple, blue, second brown, white, green, orange, black, yellow, red. آفرین برکه آفرین چقدر خوشگل درست کردی اینا رو. من کوزه خود خرد دارم. اول اونگونا بخوریم بعد باشه بعد اونگونا بخوریم بابامون داره میفته آره ملوس چی کار داره بابا؟ بله ملوس چی کار داره؟ نه ولی سکشش تا آمد آجا پروی دیگه کامو از دویده آمده یکی رو زد. ببین مرتضا بشینیم بابا. دست من بیا من بیا کو فلاکس سارا پلاس نیاوردی؟ آها آوردم. منی تو خیلی کیم خبر نبوده بابا. همونجا بشین تکنم نخور.
ولش کن نه ولش پیشیه که چیکار داره پیشیه نه بابا پیشیه اب نداره ولش کن اب نداره برو بشین با سر جای خودت تو زبانه بخور کار پیشی نداشت چیه مامان؟ صبحانه خیلی خوشم میاد. خیلی خوشت میاد؟ آره. من خیلی خوشم میاد. صبحانه نده. بیا پیشی بیا جان بذار سخت میده بسه اصل بذار بشه خیلی اصله. اصل. ناکار اصله نه. دیر شاید بخوریم. آره پسر من بفت میره بذارم بر کوسر کوسر از کجا هستش؟ میاد آره. کوسر جان بده. به اینجا بشین و سخت بده به اینجا بشین پیش از من بده به خودم بختر بشین و بختر چیه مامان نه بیا میگه چی بدون مامان مصطفی دادا چی کار داریم؟ داداش کجا رفتی داداش بشین اینجا داداش برو دیگه صبحانه نمیدیم ما واه خدا الله اکبر بیا کوسر صدا کن می آمد کوسر جایی بابا بیا دیگه گوشه میذار اینجا کسی زنگ زده گوشی بیاریم برای کی بود زنگ زد من سنگک نمیخواد چیز خشخاشی بابا دوست نداری؟ ساده نه من تو بابا بنوزه کن چی نمیخواد ببینم پیشیم میدنم بچه ها کارش نداره بچه ها دوسته بابا بیا این مرتضی گربه معروف که میبینیم باشه دیگه نگیر نانی بلوسو بخور بیا بخور نکن نه چرا بچه گرفتی بیا بابا چرا فرد چیه؟ شکلات دیگه نیست آه حالا شنیدم
غذا درست کنی؟ آره کم غذا درست کن نزد سیب زمینی ده خب مرتضی شیر رو اذیت نکن اذیتش نکن مرتضی چی شده؟ پای تو موسیده بردم پای چیه؟ بله
شوی کنم بیا. صدا کن رو. مامان آفر. باش. بپسر. خواهدم بده توشی. بذار توش. آفرین پسر. زمین خورم بخور. بفرما. آب بخواد داداش ازت. چون ناکوس نانو ساکت نه خوب مزه میدن نوش جان بابا. اینجا باشه این آب من قبول کنی باز نزنم نینیه بابا نینی. نه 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 نینی داداشه بابا داداش. الان داداش دوست داره. داداشه بابا جان. مصطفی نرو صفا جان. زنگ در زده. من شنیدم اینا دوست میگن همینجا دلدم بگوش نظم مرسا داره ABCD رو میخواد میگه A F Q R مرتضا A B C D E F G الان وقت نهار است بابا. نخونیدم اصلا نخونیدم هیدر خیلی کوچیک از ما. مرتضی در چسب باز کرده. در دست خمالی دستاش دم چسبیده. مگه ما نگفتم نکنیم این کارو بابا. دستایش رو نگاه کن. نگاه کن قدم بوم میده. دستایش رو نگاه کن. ببین دستاتو ببینم. دستاتو بیار بابا. خب دستاتو بیار دست رو بابا. بیاریم بر. بابای جان دستاتو بیار بابا. دستاتو ببینم. بابا جان دستتو ببینم. گفته بودیم در وسایل ما دیست نزن بابا جان. نگاه کن چسبید. الان این چسب ولید نمیکنه. این چسب خطرناک چسبه بابا جان. ببینم بابا جان دستی دار. وای چقدر دستات محکم چسبیده. یا که زیر عرق شده پسر بابا. خدا بده دستاتو بشورم. بیا بیرون بابا جان. همینجا همین ول کرد یا نه؟ ول نکرده؟ ول کرد دیگه بابا. این دستتو بده ببینم.
نگاه کن وایستا نگاه کن دستای کوچولو خودت چیکار کردی. دیگه به وسایل گفتم وای نگاه کن دستا را یک عالمه چسبیده خیلی رو دست خود چرا این کار کردی؟ یه نگاه اگه ما نموششتم دستات همینجوری چسبی بود دیگه ول نمیکرد و محکم نگه میداشت دستاتو. پسر من حرف منو گوش کن دیگه وسایلای من دست ندن بهت گفتم دست ندن. بیا ببین تمیز شد خوشگل شدی. یک سرایت هم بشورم به اینجا آه. چی؟ بازم داره چسب؟ کجا داره؟ این کوچولو داره اب نداره اون را تو خونم موشوری خب؟ راحت شدی بابا؟ ما گفتم این هم وسایل آورده گذاشتیم اینجا خب بیا اینجا پر شد گفتم دست نزن نه بریم مصطفی زینه پت با پت اینجا با موز کار میکنیم ماست از هم چیزایی که الان بدون این موز چیه ببین موز اینه الان موز خب از هم پتیشه آره در لپتاپ بعدش هم چیز کنیم باش کار این کنیم. لپتاپ هست یا کامپیوتر؟ همون کامپیوتر از لپتاپ است دیگه بابا من از جاها با کامپیوتر بلدم یعنی رمزش باز شد این رمز دارم کلوس به معنی چیه؟ نه من فقط کالرز خوندم که کلوس به معنی باز کردن خب این هم وسایلایشه این موز هست این بهش میگم مثلا موز خب کالرز یعنی رنگ ها کالرز یعنی رنگ نکنی با چیه میتونی بخونی؟ این چیزش باز کنم بعد این بلوتوث چیه بابا خب بلوتوث در یک قسمت باز میشه هیچ موقع اشتباه نزن خب هم فلش USB خب این همیشه اینجا باز میشه خب